متشکرم. خیلی ممنون. مرسی. مرسی. خیلی ممنون. خیلی ممنون. خیلی متشکرم. مرسی. مرسی. به نام خدا سلام عرض می‌کنم. خیلی خوش آمدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. چند ماه ما نبودیم در تلویزیون و دور همی به خاطر شرایط کرونا متوقف شد. امشب که شب یلدا هست، در واقع شروع برنامه دور همی است، یه توضیحی بدم. تعهد ما در سری چهارم دور همی 100 قسمت بود که 80 قسمت اون رو ضبط کردیم و با شروع کرونا و ماهای محرم و سفر و باز ادامه کرونا و شدیدتر شدنش این برنامه کاملا متوقف شد. 20 قسمت باید می ساختیم از تعهد قبلیمون که ساختیم و این اولین قسمتشه. در واقع 20 قسمت دیگه ما از سری چهارم خواهیم داشت و بعد اگر زنده باشیم زنده خواهیم موند. تشکر میکنم از اینکه امشب رو در خانه نشستین، دور هم جمع نشدین به خاطر مسئله کرونا، به خاطر خودتون، عزیزانتون و سلامتی همه مردم. و انشالله سال آینده این موقع از شر این بیماری همه دنیا رها شده باشه و روزهای خوبی در پیش روی هممون باشه. خب راجب یلدا حرف بزنیم یکم، راجب اینجور چیزا. دیگه کم کم داریم عادت میکنیم. چهارشنبه سوری دور از هم، نوروز دور از هم، یلدا دور از هم. شاید برای بعضی ها چندان مهم نباشه، اما دل خیلی از بزرگترها به همین دور هم بودن ها خوش بود. حتی خیلی از بچه های نسل جدید هم دلبسته ی سنت های قدیمی بودن. تور کویرگردی شب یلدا میذاشتن، دخترها و پسرها هجوم میآوردن برای ثبت نام، همه عاشق شب یلدا، همه ستاره شناس، همه متخصص دب اکبر، همه حافظ خون، هندونه شناس، اناردون کن. آره بازم خدا پدر تکنولوژی رو بیامرزه که نذاشت تو این کرونایی از هم دور بیفتیم. اگه این ارسال عکس و تماس تصویری هم نبود که دیگه دلمون میترکید. هرچند گاهی اینترنت جواب نمیده، اما پدر مادرها به همین چهره شطرنجی و صدای بریده بریده بچه هاشون هم قانعن. گاهی هم البته اینترنت بدجوری جواب میده. گاهی مسلماً اگر ملاقات ها حضوری بود هیچ دختر خانومی امکان اینکه یهو تبدیل بشه به خرگوش رو نداشت. ارتباطات مجازی به ما آموخت که فیلتر همیشه هم چیز بدی نیست. چقدر پوستا صاف شدن تازگی ها، چشما همه کشیده بادومی، گونه ها چالدار، بینی ها قلمی، یه وضعی مثلا یه وضعیه. طرف و اصلا سراغش هم تو دور همیای خانوادگی نمی گرفتن، همیشه تو تراس نشست بود بادمجون پوست میکن. الان با همین فیلتر ها لایف میذاره، بالای 65 هزار نفر آنلاین هم، یهو دستش میخوره فیلتر خاموش میشه، به جز دو سه تا آیدی مشکوک بقیه همه آف. خب سال 98 میانگین قیمت آجیل شب یلدا بوده کیلوی 110 هزار تومان، امسال شده حدوداً کیلوی 300 هزار تومان. یعنی اگه کرونا هم نباشه شاید رعایت فاصله اجتماعی کمتر بشه، اما فاصله اقتصادی رو هم حتما رعایت کنین. عجیبه که کوچکترین اتفاق که منفی باشه
منجر به گرونی میشه، اما هر اتفاقی که مثبت باشه منجر به ارزونی نمیشه. به گفته خود مسئولین، امسال به دلیل شرایط خوب آب و هوایی تولید میوه های آجیلی بین 30-40% رشد داشته. از اون طرف صادراتش هم به دلیل محدودیت های کرونایی کاهش پیدا کرده. یعنی آجیل تو بازار زیاد شده. خب، توان خرید مردم کمتر شده. تو این شرایط طبیعتاً باید قیمت آجیل شده باشه 1/3، اما در عمل شده 3 برابر. برای اینه که میگن اقتصاد علم پیچیده و ناجوریه. با تمام این تفاسیر، باز هم راه‌هایی برای تهیه آجیل ارزون وجود داره. من عرض میکنم میشه بادوم رو بسته‌بندی شده نخرین، باز بخرین، هزینه بسته‌بندی ندین. اگه به جای بادوم بوداده حالا خامش رو بخرین، بازم ارزون تر در میاد. حالا بادوم خامی که هنوز تو پوستشه از بادوم خام مغز شده ارزون تره. حالا بادوم مغز نشده ای که از پوست دوم هم درش نیوردن، از اونی که تو پوست اولشه باز ارزون تره. باز بادومی که چیدنش حالا اما هنوز پای درخت تو سبده، نصف قیمت بادوم تو مغازه است. حالا بادومی که رو درخته که دیگه خیلی ارزونه. از همه اینا ارزون تر تخمشه. تخم درخت بادوم بخرین، تو حیات باغچه‌تون بکارین. درخت بادوم بعد از 2 سال میوه میده، یعنی بادوم میده. اگه 2 سال مراقبش باشین، برای شب یلدای 2 سال بعد بادوم دارین، چون احتمالاً شب یلدای 2 سال بعد بادوم شده کیلویی 16 میلیون تومان. این توصیه من. یه خانومی آقا بفرمایید. خانم بفرمایید. بله خانم، شغل شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من فاطمه بکداش هستم، خانه‌دار. خانه‌دار. بله. شما؟ کارمند. کارمند. خیلی عالی. هر فردی در طول 24 ساعت چند بار نفس میکشه؟ حدودش هم بگید قبوله. 1000. 1000 بار؟ بله. 1200. 1200 بار. 23000 بار. عجب عددی. دانشمندی که گفت اجسام در حال سقوط به سمت زمین سرعت میگیرند کی بود؟ نیوتن. نیوتن نه. نمیدونم. خیلی. کدام حیوان بزرگترین عضو خانواده گربه سانانه؟ پلنگ. پلنگ؟ بله. شیر. شیر. خیر، ببر. ببر. پدر طب اطفال نوین در ایران؟ اسم خوبی داشت، فراموش. اسم خوبی، بله. اومدین بالا خانم دوره هم باشین. بله. چه عیب داره؟ چه اشکال داره؟ اینا میمونه، اون سوالا میره. درسته. این دوستی هاست که میمونه. دکتر محمد غریب. بله. مقبره فکر می‌کردم همین اسمه. بله بله بله. فیلمش هم که اسم خوبی هم داره دکتر محمد غریب. دیگه از این آسون مقبره ابن سینا کجاست؟ شیراز. شیراز. همدان. همدان. یه دونه هم تا حالا جواب ندادین. بله. کدوم یک از اعضای بدن انسان در طول عمر به رشد خودشون ادامه میدن تا آخر عمر؟ فکر کنم مو.
مو؟ بله. چون یعنی الان همه 100 ساله ها باید موهاشون تا اینجا کوتاه میکنن. چش؟ چشم همینجوری به رشد خودش ادامه میده تا آخر عمر. بینی و گوش. بله. حماسه کویر اثره؟ یه دونه جواب بدین، یه دونه. شاهزاده و گدا اثر کیه؟ سوالات آسون بپرسید. دیوان حافظ از کیه؟ چون اینو جواب دادن من اجازه بدیم که شعر بخونین. جان بی جمال جانان میل جهان ندارد، هر کس که این ندارد حقا که آن ندارد. بسیار عالی جان. شعرم نمیخونی؟ چرا؟ شعر احتمال حفظم کردم. گل بیروخ جمال تو کار جمال این گل بیروخ جماله. بله. آره یادم. کاری من میتونم بکنم؟ گل بیروخ جماله. خیلی ممنون. از اون موقع دارم فکر میکنم اگر چشم همینجوری به رشد خودش ادامه بده الان من باید چه شکلی بودم. خب هر چقدر هم که هزینه های جمع شدن دور هم دیگه بالا رفته باشه، باز هم دل آدم از دوری کسانی که دوستشون داره به درد میاد. بازم همش منتظریم که کرونا تموم بشه و بشینیم دور هم. شانس آوردیم که در طول زمان بسیاری از آیین‌ها و رسوماتی که منجر به اجتماعات و مهمانی‌ها می‌شدن از بین رفتن در طول تاریخ. تاریخ را اگه خونده باشین حتما می‌دونین که ایرانیان در گذشته‌های دور تقریباً یک شب در میون یه چیزی شبیه شب یلدا داشتن. یعنی اگه اون سنت‌ها از بین نرفته بودن، هر شب از ساعت 6 به بعد ممنوعیت عبور و مرور داشتیم. این رو ابوریحان بیرونی نوشته، در واقع راجبه میتونید مطالعه کنید سنت ها و آیین هایی که در ایران قدیم وجود داشته. بله. امشب علاوه بر مهمان عزیزمون، یکی از بهترین خوانندگان کشورمون که صداش رو چقدر دوست می‌دارید و چقدر خاطره داریم با آثار ایشون، لطف کردن امشب در شب یلدا افتخار دادن و آمدن که کنار ما باشند، ترک برای ما اجرا کنند. جناب آقای استاد علیرضا افتخاری. به به، خیلی ممنونم. خیلی ممنونم. سپاسگزارم. امشب افتخار دادین. فدای حضرت. کنار ما بودین. قربون شما. با صدای مخملیتون فداتون میشه. قربونتون برم. بطن و سیره حضرت عالی هست که ما رو اینجور سر ذوق میندازه. قربونتون برم. به گریه میندازه و یاد گذشته و خیلی ممنون. خیلی ممنون. سپاسگزارم. بازخوانی الهه ناز زنده یاد بنان اولین بار بود که بله پخش اجرا میشد و پخش میشد و این افتخار رو داشتیم که اولین بار اینجا بله با صدای شما بشنویم. سپاسگزارم. خیلی ممنون. قربونتون برم. سپاسگزارم. متشکرم. یا حق. خدا نگهدار. خداحافظ. متشکرم. متشکرم. خیلی ممنونم. در خدمتتون هستیم. متشکرم. متشکرم. ما قبل از این استاد افتخاری مهمان برنامه دور همی بودند و گفتگوی مفصلی با ایشون داشتیم که حتما دیدید و بسیار هم جذاب بود. خب مهمان داریم، چه مهمان عزیزی. صدای ایشون جادویی است و مهمان دور همی در سری گذشته بودند و با هم مفصل گپ زدیم. امشب هم خواهش کردیم به خاطر
مناسبت شب یلدا و شعرخوانی حافظ ایشون که بی نظیره امشب هم افتخار دادن و کنار ما هستند. استاد بهروز رضوی. خیلی خوش آمدین. زنده باشیم. خیلی متشکرم. افتخار دادین. خیلی ممنونم. و اگر سلامی هست بفرمایید. عرض سلام دارم حضور حضار محترم، تماشاگران عزیز و همینطور بینندگان عزیز از تلویزیون. خیلی ممنون. مهمان ما بودین. دوباره افتخار دادین. کنار ما هستین امشب که شب زیبایی است و حضور شما زیباترش میکنه. همه چی خوبه؟ الحمدلله. خدا رو شکر. و من در سری قبل این رو پرسیدم، ولی فکر میکنم مردم باز دوست دارن این سوال رو بدونن، که این جواب رو بدونن که در سال 47 با رادیو شروع کردی. بله، شروع کردم سال 47. بله. من یک سالم بوده بهروز جان. آره. اندازه این لیوان بودم سال 47. تعظیم عرض میکنم. ارادتمندم. از اون یه کوتاه بگید برامون چجوری وارد رادیو شدی؟ وارد رادیو شدن من از در واقع اردوهای رامسر شروع شد. انگار در اردوی رامسر شعر ناخوندهی بود که من باید میخوندم و گرفتار باد و طوفان آخرین روز شدیم و تو فضا آزاد بود. آقای شارق نادری گفت که اینو بیا رادیو بخون. و من دوشنبه ای بود که ما داشتیم از سفر حرکت میکردیم برگردیم، برای سه شنبه بعد از ظهر که ضبط جمعه بازار بود با من قرار گذاشت آقای نادری که من اومدم. بعد از اینکه مقدمات ورودم به رادیو و دعوتم اینا روشن بشه و وارد شدم، اومدم دیدم آقای رامین فرزاد با یکی دیگه از اساتید قدم میزدن لبه حوز رادیو و من یادم رفت مونده بودم چیکار کنم. واسه به تماشای اینا بعد آقای نادری که در اومد و شوتاش میرفت به استودیو و آرشیو و اینا گفتن اینجا وایسادی بیا تو نوبت شماست، که من رفتم تو شعر عجب صبری خدا دارد مرحوم معینی کرمانشاهی رو بله اجرا کردم. این اولین ورودم به رادیو بود. بعد از اون دیگه به دعوت خانم پوران فرخزاد اومدم، مدتی با برنامه اونها روزهای جمعه از شبکه دو پخش میشد همکاری میکردم، تا بعد که گروه ادب امروز تشکیل شد و من با گروه ادب شروع به همکاری کردم. و چه اتفاق مبارکی بوده اون باد و طوفان که باعث شد شما بیاین رادیو و امروز تشریف داشته باشید. اوضاع رادیو چطوره این روزا؟ بذار راستش رو بگم، مثل همه چیزهای دیگه بعدی نیست. لکلکی میکنیم، به هر حال کار انجام میشه و داریم کارونه میکنیم، ولی انگیزه ها تموم شده انگار. بله. آنچنان که باید هیچ کدوم دلگرم کار نیستیم و به هر حال شاید فضای کرونا باعث شده باشه. یعنی تا قبل از کرونا اوضاع بهتری بود؟ البته که بهتر بوده، خب به هر حال این بیماری تأثیر گذاشته، اما به طور کلی عرض میکنم یعنی این دورانی که ما داریم زندگی میکنیم، چون زمانی که من رادیو بودم خیلی دوران سختی بود به لحاظ مالی و خیلی چیزا، میخوام ببینم اوضاع اونا هم جانا به قوت خود باقیه. شما فکر نکن اوضاع رادیو بهتر شده باشه. عجب. و چی باعثشه فکر میکنید؟ باعث اون برای قضیه نمیدونم، ولی باعث ادامه ما ها علاقه مندی مونه. ما ها این کار رو خیلی عاشقانه شروع کردیم و آدم کاری هم که عاشقانه شروع میکنه و انجام میده انتظارش کمتره، همین که دل خودش به رضایت میرسه، همین که خودش خوشش میاد احساس میکنه کافیه. الان اینجوریه وضع. اینکه فکر کنید
مدیران رادیو به این صرافت افتادن که بچه های رادیو به سختی مظلومن و هنوز حالا همین اواخر هم چیزایی اضافه کردم، ولی این تکافو نمی کنه و باید خیلی بیش از اینها توجه کنن و برسن به این امر که واقعا تو این روز و روزگاری که وضع هزینه‌ها اینطوره و خرج ها اینطور بالاست، کمی و نظر لطفی به پرداختی های رادیوشون داشته باشن و تصحیح کنن. بله بهروز جان، شما خودت علاوه بر رادیو یا گویندگی شغل دیگری هم داری؟ در حال حاضر نه خیر، نه فقط گویندگی میکنم. بله، ما در 30 سال پیش با هم تئاتر کار کردیم، هم بازی بودیم در تالار مولوی. بله. که اشتباه نکن، و نقش من این بود که ایشون منو میزد. نقش ایشون این بود که ایشون منو میزد، نقش من این بود که ایشون منو میزد. و چم 30 شب من 40 شب اجرا داشتیم، 40 شب ایشون منو میزد. بله. چه دوران عجیبی بود. چقدر خب حالمون بهتر بود، حالا همه بهتر بود و یادش بخیر. واقعا یاد دکتر صادقی هم بخیر. بله بله بله، کارگردان اون نمایش سیمرغ، سیمرغ نمایشی که از شیخ عطار برگرفته بود، منطقه طیر عطار بود و ما نقش مرغان مختلف رو بازی می‌کردیم. دو تا کار ما با هم کردیم، یکی کیسه بوکس بود، کیسه بوکس هم بود که تالار مولوی بود، یکی هم سیمرغ عطار که در تئاتر شهر اجرا شد و دکتر صادقی در واقع کارگردانی رو به عهده داشتن. بله، سالهاست که صدای جذابت در کتاب شب رادیو تهران پخش میشه. استقبال مردم از این برنامه مشخصا استقبال خوبی خیلی بوده. خوبه. اونقدر خوب بوده که الان 25 ساله دوام داره. شاید پرعمرترین برنامه رادیویی با کمال افتخار من باید بگم که 25 ساله دارم مخ مردم رو میزنم. آره، و این تشویق به کتابخانی و اینها خیلی با ارزشه. بله، و خیلی هم تأثیر داشته واقعا، برای که به هر حال کتابی که در رادیو خونده میشه پیداست که خلاصه شده. بله. همه این کتاب نیست، بعضی وقتا کتاب اونقدر جذابه که شنوندگان میرن به اصل کتاب مراجعه میکنن. بله. و اون وقت که ببینن داستان کلن چطوری، صحنه هایی در داستان وجود داره، ماجرایی اتفاق میفته که به خاطر رادیو مثلا ممکنه. بله. ممیزی شده باشه، به این خاطر خیلی شنوندگان خوب و با وفایی داره و خوشبختانه تیه برحال ارتباطاتی که میگیرن و تلفن میکنن، نامه میمیسن، صحبت هایی که میشه پیداست که خیلی مورد توجه شده. چقدر عالی، چقدر عالی. خسته نباشید میگم به شما. مخاطب رادیو الان بیشتر یا قبلا بیشتر بود؟ مخاطب رادیو رو من آمار درستی ندارم، ولی مخاطبان رادیو پابرجان، مخاطبان رادیو هستن، مخاطب رادیو همچنان. و رادیو خود ارزونترین، ساده‌ترین، بی‌دردسرترین رسانه است. شما پیچ رادیو رو با می‌کنی، کارات هم می‌کنی، رادیو هم گوش می‌کنی. درست. هیچ مزاحمتی هم نداره برات و طبیعتاً این باعث میشه که پرمشتری باشه. درست. شما تو هر خونه‌ای بری حتما رادیو روشنه. درست. خانم خونه دار ضمن کارهای خونه داره رادیو رو گوش می‌کنه. چون تنها عضو آزادش گوشش کنه با می‌کنه به رادیو گوش کردن. به این خاطر رادیو مخاطبان زیادی داره. درست. و چه چیزی نسل قدیم رو، نسل شما رو متمایز میکنه از نسل جدید؟ اون مهمترینش چیه؟ ما که چنین ادعایی نداریم. اگر که چنین چیزی حس میشه، شاید به خاطر اینکه ما صبورتر بودیم، سازگارتر بودیم، بردبارتر بودیم، با مشکلات کنار میومدیم، یه مرتبه جا نمیزدیم و به همین دلیل این موندگاری ها باعث شده اصلا تا به حال کش پیدا کنه و ادامه داشته باشه. بله. و خب میدونم که به شدت اهل مطالعه هستی، میتونی بگی چه کتابی رو خیلی تاثیر گذاشته در طول این سالها؟ خیلی کتاب تاثیر داره، منتها وقتی که ازش میگذریم یواش یواش تو حافظه ها فراموش میشه. ولی کتابی که هرگز فراموش نمیکنم و وقتی خوندم خیلی ذوق زده شدم، شازده کوچولو بود. خیلی من این شازده کوچولو رو هر 4 ترجمهش رو خوندم. بله. و
خیلی اثر بی‌نظیریه، بسیار زیباست. بله واقعا. مطمئنم همه ایرانی ها خوندن این رو، اگر نخوندن بخونن حتما. بله. کتاب زیباییست و کتابی بسیاری که تأثیرات خودشو گذاشته. ما از هر کتاب گویی یک اساره ای رو میگیریم. وقتی کتاب رو میخونیم شاید قصه کتاب یادمون بره. درست. ولی اون ذهنیتی که برامون فراهم کرده به یاد میمونه. بله. و تو ذهن ما جانشین میشه. بله. و موندگار میشه. میدونم که کار نویسندگی هم میکردی. این روزا به علت بی‌حوصلگی کمتر، ولی بله، من مثلا کارم با نویسندگی برای مطبوعات شروع کردم. درست. در رادیو هم کارم با نویسندگی شروع کردم، ولی بعدا رفته رفته گویندگیم چربید بر نویسندگی و سربند همون نویسندگی هم بود. گفتن که نویسندگان بیان مطالب خودشونو بخونن. اینجوری شدیم گوینده رادیو. تو چه زمینه بیشتر نوشته ها بود؟ در بیشتر ادبیات، قصه کوتاه. آره. قصه کوتاه. بله بله. چقدر عالی. و ترانه سرایی هم میدونم که انجام. ترانه هم. بله. بسیار عالی. به کار دوبله هم مشغول بودی؟ تصادفاً گاهی. مثلا فیلمایی که بازی کرده بودم، چون من فیلم سینمایی هم بازی کردم چند تا، گاهی برای دوبله صدای خودم کار کردم. ولی و برای امام علی هم مرحوم زند من دعوت کرد برای نقش آقای علی آزاد که ایشون فوت کرد وسط کار، یک کس دیگه ای رو، بازیگر دیگه ای رو گذاشتن که هیچ شباهتی هم به اون نداشت. برای اینکه این شخصیت پیگیری بشه و گم نشه، گفتن که من بگم، چون به هر حال صدای دوبلورها مرتب شنیده شده بود. بله. صدای من تو اونجا صدای ناآشنایی بود و میتونستم با اون صدا پیدا کنن اون کاراکتر رو. بله. به این خاطر اون نقش رو من گفتم. ولی خیلی همینطور که عرض کردم خیلی کم دوبله نخیر. بله. اصلا فعالیتی نداشت. روحشون شاد آقای بهرام زند. خدا رحمتتون کنه. بله. صدای به این زیبایی در خانواده به شخص خاصی رفتی که انقدر؟ مهران جان صدای من بیشتر صدای اقلیم کویره. میدونی؟ اهل یزدی. بله بله. و اونجا برای که از سر دشت به ته دشت میخوای حسن علی هو بگی، برای که صدا برسه باید صدا طبل بزرگ باشه، باید صدا بیسش بالا باشه که برسه. این هست که این خاصیت اقلیمی ماست، اقلیمی یزده که این تأثیر رو میگذاره و منم تحت تأثیر همین اقلیم صدام. بسیار عالی. یزد متولد 1326. ماشاءالله به این حافظه. بله. 73 سال. بله. تازه شروعشه اصلا. بهتر. راجع به ازدواج حرفی بزنی؟ ازدواج باید عمل کرد، حرف نداره. عالی بود، عالی بود. ادامه نمیدم. ادامه بدم؟ نه با بیکاری بلنمون. شوب چشم، نوکرت هم چشم. آدم جدی هستی یا شوخی؟ من که میدونم، ولی میخوام مردم بدونم. ظاهرا خیلی جدیم، ولی نه طبعا شوخ هستم. بسیار. و تا حالا طوری تشویق شدی که یادت بمونه برای همیشه؟ آره، تشویق‌های زیادی بوده که به یاد آدم میمونه. حالا علتش چیه که اون تشویق به یاد مونده؟ من فضای اون وقت بوده، مسئله اصلی هم این تشویق بوده، هرچی بوده. به هر حال تشویق، من گمان میکنم که یکی از مؤثرترین عملیات انسانی است که خواهش میکنم مدیران، رؤسا، پدرها، مادرها تا بهانه کوچیکی پیدا کردن برای تشویق دریغ نکنن. تشویق باعث راندمان بیشتر کار میشه. بچه درسش رو بهتر میخونه، کارمنده کارش رو بهتر میکنه و گمان میکنم که تشویق عنصر موثری است. تنبیه چطور؟ که یادت مونده باشه. نه، خوشبختانه چون بچه خوش اقلاقی بودم تنبیه نشدم واقعا. آره، ولی تنبیه هم میتونه بیاد موندنی باشه. تنبیه بسزا بگیم یا نابسزا، به هر حال تنبیه هم خاطرش ممکنه بمونه. منم خوش اخلاق بودم ولی منو میکشتن. اصلا از تنبیه گذشته بود، تو مدرسه منو میکشتن.
آدمی هستی که توی زندگی خودت رو مرور میکنی مدام. بله بله. و این کار خوبی است، توصیه میکنی. من گمان میکنم که اگر خودمون رو مرور کنیم، شخصیتمون رو گم نمیکنیم، شخصیت پایداری خواهیم داشت و طی سالیان عمرمون با رشدی که میکنیم، این روحیه و این اخلاق و این افعال رشد میکنه و پخته تر میشه. به نظرم بله. بسیار عالی. چند تا سوال میپرسم با بله یا خیر فقط. تا حالا شده به خودت دروغ بگی؟ بله. سخت گیری؟ نمیشه گفت سخت گیر، ولی به هر حال جدیتی دارم در انجام امور و پیگیری امور. هنر نزد ایرانیان است و بس؟ این خیلی خودخواهانه و ناسیونالیستی و حالا ناسیونالیستی بگم یا نه، گمان نمی کنم هنر نزد همه انسان هست. و شده نظرت رو به دیگران تحمیل کنی؟ خیر خیر، اصلا بحث هم من با دیگران خیلی نمی کنم، به این خاطر که می دونم در یه نیم ساعت یه رو کسی نظرش بر نمی گرده، بی خود خودمون رو خسته می کنیم، برای بحثی هم با کسی نداره. به عشق در یک نگاه اعتقاد داری؟ الان دیگه نه، ولی 16-15 سالگی آره. راستش میگم. خب حالا بله یا خیرامون تموم شد. بیرون از روی صدا خب حتما میشناسن شما رو و عکس العملشون چیه؟ چیز جالبی هست؟ خجالت میدن آدم رو، خیلی باعث شرمندگی میشه، آدم بدهکارتر میشه. حالا که توجه میشه، حالا که مردم متوجه هستن، حالا که نظر دارن، دیگه کم نذاریم، سنگ تموم بذاریم، اون کاری که دستمون برمیاد انجام بدیم. بعد در کار در طول این سالها پیشنهادی داشتی که به اون نبگی و پشیمان باشی؟ به همین نهایی که گفتم اتفاقا بعدم بهم ثابت شده که خوب شده که نگفتم. نه و برعکسش کاری کردی که در حرفه، در این حرفه که پشیمان باشی ازش؟ نه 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 خیلی. نه خدا رو شکر. و در حال حاضر مشغول کاری هستی؟ مشغول رادیو هم میشته. همچنان رادیو. بله. و اون قصه شب رادیو رو هم تو گفتی، یعنی ساعت 10:11 شب حالا از رادیو تهران هر شب پخش میشه. در رادیو فرهنگ هم برنامه‌ای به اسم روزنه و تاریخ ادبیات ایران در واقع نحوی که هر شب پخش میشه. و بله همین. چه برنامه‌های فوق‌العاده‌ای. بله. بله. از جایی که الان هستی راضی‌ای؟ بله. اصولا آدم رویا پردازی بودی این همیشه یا هستی؟ گاهی رویا پردازی آدم میکنه به اعتبار آدمیتش، به اعتبار انسان که رویا پردازه. به هر حال انسان اگر انسان رویا پردازی نمیکرد، شاید جوامع اینجایی که الان هستن نبودن. بله. اینها بر اثر رویا پردازی بلند پرواز هاست که به هر حال رو به جلو رفته و تا اینجا رسیده و همچنان ادامه داره. بله، رویا پردازی به نظرم خصیصه بشری است. بله. من چند تا کلمه یا جمله میگم، حست رو نسبت بهشون بگو. عشق، چیز آرمانی و رویایی آدم دیگه. یعنی خیلی واقعی نیست؟ نه، اون عشقی که انسان ها انتظار دارن صورت نمیگیره. اون عشقی که اتفاق میفته، عشقی که بهش میگیم عشق، به هر حال یه نمادی از عشقه، همه یه عشق نیست. عشق علاقه مندی آدم به حیاته. آدم وقتی به حیات علاقه مند باشه، به زندگی علاقه داشته باشه، برای بقای این زندگی تلاش میکنه، برای بهتر شدن این زندگی تلاش میکنه. و به نظرم بسیار خوبه. چخوف؟
یکی از بزرگترین و قوی دستترین نویسندگانی که من سراغ دارم، بسیار استاد چخوف. میشه چخوف رو استاد همه نویسندگان دونست. بله. سکوت گاهی خیلی کارساز. و موسیقی روح بخش، روان بخش، باعث لذت، باعث تعمق بیشتر. من خیلی موسیقی رو دوست دارم. بسیار عالی. من اگه دقت کرده باشین هی سعی میکنم صدامو زیبا کنم موقع حرف زدن، چون بهروز جان اینجاست و در مقابل بهروز صدای قاز میدم. تلاش بیهوده ایه. اگه سیاست مدار بودی برای کشورمون چه میکردی اگر قدرتی داشتی در امروز؟ اون اولویتون مهمترین چی بود؟ چون تا باید بهش فکر نکردم باید فکر کنم. سیاست اصلا مقوله‌ای بوده که هرگز بهش علاقه‌ای نداشتم، هیچ میلی بهش نداشتم، ولی به هر حال به عنوان سیاست مداری که اصلا هیچ اطلاعی از سیاست نداره سعی میکردم حداقل مزد کارگرا رو عادلانه کنم. اینقدر موزدهای بی ربط حساب کنم، یک کارگری مثلا با روزی 50 تومن چطور میتونه زندگی کنه؟ میشه اصلا؟ حداقل نه حداقل اگر اونجوری که میگی من قدرتمند بودم و کاری دستم بود، حداقل حقوقها رو میکردم دو برابر، برای که تمام حقوق بگیرهای ما کمتر از حقشون میگیرن، و این اگر عادلانه میشد خیلی خوب. خیلی عالی، خیلی عالی. و آینده چطوره؟ خوشبینی به آینده؟ و من اساسا خوشبینم، من آدم خوشبینیم. آیندم کار خودش رو خواهد کرد، بسته به این است که همراهان این آینده کیا باشن. آدم های امیدوار باشن، بله. آدم های سایی باشن، آدم های کوشا باشن، آدم های تنبل باشن، چه تیپ آدم های اکثریت داشته باشن، درست. طبیعتاً آینده به اون طرف میل میکنه. بسیار عالی. بین این کلمات یکیشو انتخاب کن. رادیو، تلویزیون. حتما رادیو. رادیو. آره. نویسندگی، گویندگی. فعلا من عملا گویندگی رو انتخاب کردم. عشق، احترام. احترام موندگارتره. طلوع یا غروب؟ طلوع. طلوع. بله. دیدن یا شنیدن؟ دیدن. دیدن. و خواب یا بیداری؟ هر دو تاش. هر دو. خب الان میشه گفت که معضل اصلی این حرفه چیه؟ حالا جدا از موضوع دستمزدها، رسیدگیها و غیره. آنچنان که باید این کار و ظرافتش و مشکلاتش شناخته نشده برای کسی. آه. هنوز آبه این کار شغل ما نیست، مشغله ماست، ولی متاسفانه خیلی جاها بهش مثل شغل نگاه میشه و این کفایت نمی کنه. این مشغله رو باید مواظبش باشن، برسن بهش. افرادی که این کار رو میکنن افراد دلنازکتر، حساستر، شکننده ترن و از اونجایی که به هر حال این از کارهاییست که لازمه برای جامعه، نمیشه گفت حالا نکنن، نه، این کار لازمه برای جامعه و بهتره که عواملش و دستاندرکارانش رضایت خاطر بیشتری داشته باشن تا کارهاشون، آثارشون، اثراتشون موثرتر و کاریتر باشه. حس میکنم نسبت به دفعه قبل یا بی‌حوصله‌تر یا غمگین‌تر یا خسته‌تری.
این فضای کرونا فضای بدی واقعا به این دلیله. فکر میکنم به این دلیل. خودم چنین حسی ندارم، ولی به هر حال این فضای کرونا و این مرگ و میرا و این بله دوران خیلی سخت، اخترهای بغل دست و اینا خیلی مشکل. امیدواریم که زودتر همه دنیا خلاصی پیدا کنند. این موضوع بود. اهل فضای مجازی هم که نیستیم. نه خیلی خدا رو شکر. خدا رو شکر. حسد نمی کنم. چیزی هست که در انتها توی گفتگومون نبوده بخوای از اینجا بگی؟ نه خوب بود ماشاءالله. سوالای شما بود، پرسش ها اونقدر بود که یه چیزی دستگیر شنوندگان و بینندگان بشه. من خواهش میکنم که با اون صدای جادویی برای ما امشب یک فال حافظ بگیرید. من قبلش بپرسم که چرا مردم خیلی شعر نمیخونن؟ چرا اینقدر ادبیات؟ شاید بی‌حوصلگی های این روز و روزگار باعث شده. وگرنه مردم اگر متوجه باشن که شعر و اساساً ادبیات چقدر آرام کننده است و چقدر آرام بخشه، هرگز دست از مطالعه و شعرخوانی بر نمی‌دارن. امتحان کنید. کار مشکلی این نیست که خرج هم نداره. یه روز بگید امروز من شعر می‌خونم. ما هم انقدر در این زمینه دستمون پره و آثار خوندنی داریم که به زحمتی نیاز نیست. چشمتون رو با میکنین، هر طرف نگاه میکنین، سعدی هست، حافظ هست، فردوسی هست، نظامی هست. قصه های نظامی رو بخونید ببینید چقدر زیباست و چقدر آرام بخشه. اصلا مطالعه و ادبیات نقشش همینه و خیلی مؤثره. من توصیه میکنم به دوستان عزیز که حتما بخونن و حتما تو سبد خریدشون برای بچه‌ها کتاب بذارن. بچه اگر دو سه سالگی با کتاب آشنا بشه دیگه پیوندش با کتاب قطع نشدنیست. به سنین بزرگی ممکن آدم کتاب بخونه و مطالعه بکنه، ولی اگر از بچگی باشه کتاب لازمه زندگیش میشه. اینو من خواهش میکنم از بچه‌ها دریغ نکنید. بسیار عالی. خیلی ممنون. همه شما دوستانی که حضور دارید و شما دوستانی که ما را از خونه میبینید نیت کنید. مطمئن باشید که حافظ در یک مصرع هم که شده جوابتون خواهد داد. معمولا غزل دست راست بالای صفحه رو برمیگردونن و از آغاز اون غزل میخونن. غزل بعدی هم شاهدش. به غیر از آن که بشد دین و دانش از دستم، بیا بگو که ز عشقت چه طرف بربستم. اگر چه خرمن عمرم غم تو داد به باد، به خاک پای عزیزت که عهد نشکستم. اینکم رو نهی بردم. اینجا هست اونجا هست میگم بیارم یا اصلا کلن نه اینکم فراموش کردم. لباسم عوض کردم. اینکم شاید این کمک کنه. اگه اینکم مطالعه باشه بله. خیلی مطالعه الکل زدم. ما رو از این تنگنا نجات داد. مرسی. خوبه؟ بله بله. چو ذره گرچه حقیرم ببین به دولت عشق، که در هوای رخت چون به مهر پیوستم. بیار باده که عمریست تا من از سر امن، به کنج عافیت از بحر عیش ننشستم. اگر ز مردم هوشیاری نصیحت گو،
سخن به خاک میفکن چرا که من مستم. چگونه سرز خجالت برآورم بر دوست که خدمتی به سزا بر نیامد از دستم. بسوخت حافظ و آن یار دلنواز نگفت که مرهمی بفرستم که خاطرش خستم. والا شاهدش. زلف برباد مده تا ندهی بربادم، ناز بنیاد مکن تا نکنی بنیادم. می مخور با همه کس تا نخورم خون جگر، سر مکش تا نکشد سر به فلک فریادم. زلف را حلقه مکن تا نکنی در بندم، طره را تاب مده تا ندهی بربادم. یار بیگانه مشو تا نبری از خویشم، غم اغیار مخور تا نکنی ناشادم. رخ برافروز که فارغ کنی از برگ گلم، قد برافراز که از سرو کنی آزادم. شمع هر جمع مشو ورنه بسوزی ما را، شمع هر جمع مشو ورنه بسوزی ما را. یاد هر قوم مکن تا نروی از یادم. شهره شهر مشو تا ننهم سر در کوه، شور شیرین من ما تا نکنی فرهادم. رحم کن بر من مسکین و به فریادم رس، تا به خاک در آصف نرسد فریادم. حافظ از جور تو حاشا که بگرداند روی، من از آن روز که در بند تو هم آزادم. خیلی ممنونم. چقدر لذت بخش بود و خیلی ممنونم از اینکه باز هم به ما افتخار دادیم شب کنار ما بودیم. آخرین سوالم این هست که احساس خوشبختی داری؟ خوشبختانه بله. خدا روش. بهروز جان رضوی از چهره های ماندگار درجه یک، صاحب سبک و عمیق. سالهای ساله که شاگردی ایشون رو کردم و وجودش و حضورش همیشه مغتنمه برای ادبیات کشور ما، صدای کشور ما و همه مردم. امیدوارم همیشه همینطور درخشان باشین، سلامت باشین و بهترین ها رو آرزو میکنم. خیلی متشکرم. خیلی ممنون. به به، چقدر عالی و لذت بخش بود. امیدوارم خداوند همه این عزیزان رو برای همه ما حفظ کند. بسیار. چیزی که در حال حاضر باعث شده نتونیم در شب یلدا دور هم جمع بشیم کروناست. اما یادمون نره قبل از کرونا هم پدیده هایی بودند که سال به سال دور همی هایی مثل شب یلدا رو کمرنگتر و کمرنگتر کردن. واقعا من هنوز نفهمیدم که یلدای لاکچری یعنی چی؟ اینایی که میگم مال قبل از کروناست. خیلی ها تلاش میکردن بگن زرق و برق یلدای من از تو بیشتره. رستوران ها همه بسته های ویژه یلدا تدارک میدیدن. تنها جایی که اسم باسلوق و لبو در کنار فال حافظ اومده همین بسته های ظاهرن لاکچری شب یلداست. رستوران اونور خیابون موسیقی زنده سنتی شب یلدایی داره.
این ور خیابونیه، بنر زده فال حافظ با حضور خود حضرت حافظ. بعد یکی دیدم من اینو دیدم، یکی نشسته بود جوری ریش بلند سفید، ساعتی 30 تومن هم میدادن بهش. آخر شبم یه گیفت باکس ویژه شب یلدا میدادن خدمت. خدمات عکاسی با گریم یلدایی هم که اصلا مگه میشه نباشه. یه پدیده دیگه ای داریم به اسم آرایش شب یلدا. یعنی هیچ مراسمی رو شما پیدا نمی‌کنین که آرایشگاه‌ها ازش پول در نیارن. من دیدم دوماد و یه جوری آرایش می‌کنن که انگار که یه جوری آرایش می‌کنن. خانومه میره آرایش هندونه‌ای میکنه. آقا هم عمرن اگه جرأت داشته باشه بگه خوب نشده. برادرانه عرض میکنم استفاده همزمان از دو رنگ سبز پررنگ و صورتی در اطراف چشم بیشتر ترسناکه. آقا هم میگفت عزیزم انگار یه چیزی پاشیده تو صورتت، برو بشور. خانم میگفت نه نه، اینا طرح تخم هندونه است. پریروز رفتم فیش گرفتم، امروز نوبتم شد برام زدن. خواهش میکنم یک ترک دیگه استاد علیرضا افتخاری ما رو مهمان کنم. متشکرم. خیلی ممنون آقا قربان. خیلی ممنون امشب. خیلی پلاستیکی نیست اصل ها. و خیلی متشکرم، ممنونم. خیلی ممنون امشب افتخار دادید کنار ما بودین. امیدوارم همیشه سلامت باشین. خیلی خوشحالم. آرزوهای خوب براتون دارم. یک دنیا ممنون. سپاس. متشکرم. خداحافظ. خدا نگهدار. خداحافظ. متشکرم. متشکرم. خداحافظ. متشکرم. سپاس. خیلی ممنونم. خیلی ممنونم. خداحافظ. حرف آخر. نمیخوام غمگینتون کنم با این حرفا، و ولی لازمه شاید که اینها گفته بشه. شب یلدا فقط یک دقیقه شاید از سایر شبهای سال طولانی تر، برای همینه که عنوان طولانی ترین شب سال براش یکم مبالغ آمیز به نظر میرسه. اما یلدا برای بعضی ها واقعا طولانی ترین شب سال، شبی که چشم خانواده به دست تو باشه و تو دست خالی بری خونه، طولانی ترین شب سال، شبی که از یه سمت شهر هم همه و شور و نشاط میاد و سمت دیگه شهر در سکوت فرو رفته، طولانی ترین شب سال، شبی که پدرهایی رو میشناسم به جای همکارشون شیفت شب میستن تا از خانه دور باشن که خجالت نکشن، طولانی ترین شب ساله. شبی که مادری رو دیدم که مجبور پشت سر هم کانالای تلویزیون رو عوض کنه تا بچه ها چیزهایی رو که ندارن نبینن و نخوان، طولانی ترین شب ساله. تمام شبهایی که یه عده تو ترافیک کشنده دنبال راه فرار میگردن تا بعد از 9 شب جریمه نشن، بله، ولی یه عده دیگه‌ای تا 3 صبح تو خیابونا ویراج میدن که ثابت کنن چند صد هزار تومن براشون پول خورده، بله، طولانی ترین شب ساله. میگن دنیا یا در اثر بمب اتم نابود میشه یا به واسطه شیوع بیماری های لاعلاج. به نظرم یه عامل سوم هم بهش اضافه کنیم، عامل پول دارای بی سواد تازه به دوران رسیده. طی چند ماه گذشته کرونا عزیزان خیلی زیادی رو از ما گرفته،
فکر میکنم دیگه به هممون ثابت شده که بی اهمیت ترین آیتم ایامی مثل شب یلدا همین ضرب و برقشه. اگر هنوز پدرها و مادرها و عزیزانتون رو دارین، ثروتمندترینین. دعا میکنیم این روزها به زودی بگذرن و دوباره دستهای گرم همدیگر رو در دست بگیریم. به قول شاعر، شبهای هجر را گذراندیم و زنده ایم، ما را به سخت جانی خود این گمان نبود. امیدوارم که حالتون خوب باشه و بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. متشکرم، شب بخیر، خدا حافظ. خیلی ممنون، متشکرم، خیلی ممنون، مرسی، خیلی ممنون.